سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما تو این شب زیبای برفی تهران اومدیم به شمالی ترین قسمت تهران، اینجا بام تهرانه. میخوایم تو این ویدیو با همدیگه حس و حال این شب زیبای برفی رو ببینیم. امشب شنبه 3 دی‌ماه یا 24 دسامبر و ساعت حدود 10:30 شبه. تقریبا میتونم بگم که تهران از صبح داره برف میاد و مخصوصا مناطق شمالیش فکر کنم تو کناره ها یه چیزی حدود 20 تا 30 سانت برف نشسته و برف هم داره به شدت میاد. راجع به بام تهران بگم که یکی از جاهای دیدنی تهرانه که هر سال گردشگران داخلی و خارجی زیادی به اینجا میان، به خصوص خود مردم تهران برای پیاده‌روی و کوهنوردی. یکی از جاهایی که انتخاب میکنن بام تهرانه. اینجا انتهای خیابون ولنجک، بالاترین جا از محله ولنجک که دیگه بعد اینجا خونه ای نیست و در واقع کوه تهرانه. Potential is deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off, wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. از اینجا تا ایستگاه اول تلکابین توچال رو میگن بام تهران. کلا مجموعه تفریحی توچال یکی از مجموعه های تفریحی تهرانه که طولانی ترین خط تلکابین ایران رو هم داره. پیست اسکی توچال هم اینجاست که تو ارتفاع 3700 متری قرار داره که ما حتما در آینده یه ویدیو کامل از پیست اسکی توچال توی کانال میذاریم. نمیدونم تو ویدیو معلوم هست یا نه، ولی برف خیلی شدیدی داره میاد. خیلی اومدیم رومانتیک رفتیم پارک قیصریه.
اینجا غیر از پیاده روی و کوهنوردی تفریحات زیاد دیگه هم داره، مثل بک جامپینگ، بانجی جامپینگ، صخره نوردی، سورتمه سواری، زمین تنیس هم داره، زیپلاین، اتاق فرار و رستوران و کافی شاپ هم داره و یه جای مناسبیه برای اینکه چند ساعتی رو بیاین و دور از هیاهوی تهران یه تفریحی بکنید. اگه اینجا بیاین روزها یا شبهایی که حالا برف نباشه و مه نباشه، میتونید بیاین و شهر زیبای تهران رو از این بالا ببینید. بریم این طرف رو هم بهتون نشون بدم. دقیقا اینجا رو بهتون میگم که الان هم مه، برف هم که داره میاد و اصلا شهر تهران معلوم نیست. البته یه ذره اگه دقت کنید چراغای خونه ها رو میتونید ببینید. برای اینکه به اینجا بیاین میتونید از اتوبان چمران و خیابون ولیعصر به محله زعفرانی و بالاتر ولنجک برسید، به انتهای خیابون ولنجک بیاین و به بام تهران بیاین.
اینجا هم هر کی رد میشه از دو طرف بهش برف میزنن، مثل اینکه کلا ما رو هم نشون کردن. بیا صلح کنیم، من و شما نزدیکی، منم به شما نزدم، منم به شما نزدم. آقا بریم بالاتر، وقت تموم شد. ناشناسه آقا کلا صورتی کلا آبی. من یه سیرت زدم.
ما رو شاخته دارم کجا شاخته؟ دوستای عزیزم، امیدواریم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. خیلی ممنون که ما حمایت میکنید، خیلی ممنون که ویدیو ما رو دیدید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدین. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.